دوستان عزیز سلام، به پنجمین قسمت از برنامه فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. قبل از اینکه به اصل مطلب قسمت پنجم که برنامه ویزای استارتاپه و به صورت خاصی منو خوشحال میکنه چون در کور فوکس پرکتیس ماست، یعنی در توجه اصلی اون کاریه که ما در شکریان لاب میکنیم، میخوام طبق معمول از همه دوستانی که واقعا خود من سورپرایز شدم. من وقتی سوشال میدیا رو شروع کردم رفع تکلیف بود برای اینکه بچهای مارکتینگ یک سالیه که هی به من میگن باید بیای در سوشال میدیا باشی، ولی وقتی که برای من پیام های شما رو میفرستن و من این پیام ها رو میخونم واقعا بهم انرژی میده. خیلی از شما ممنونم، متشکرم که اینقدر به ما لطف دارین و خیلی خوشحالم که این برنامه رو مفید میدونین. با این مقدمه و با این قدردانی از توجه شما میرم سراغ اصل مطلب امروز که برنامه ویزای استارتاپه. برنامه ویزای استارتاپ رو قبل از اینکه برم یه نگاه مکانیکی قانونی بهش بکنیم و ریکوایرمنتاشو با هم بررسی بکنیم، یکم میخوام راجع به خود واژه استارتاپ صحبت کنم. یه واژه‌ای که خیلی استفاده میشه ولی واقعیتش اینه که تعریف واحدی نداره. راجبش اتفاق نظر نیست که وقتی میگه یه نفر میگه استارتاپ معنی و مفهومش چیه. یه عده مثل تک کرانچ استارتاپو کمی میبینن، میگن مثلا کمپانی تا وقتی استارتاپه که انقدر کارمند داشته باشه، انقدر ارزش داشته باشه، انقدر درآمد داشته باشه. یه عده استارتاپو کیفی میبینن، میگن استارتاپ راجع به فرهنگ، این که بگی ریسک پذیری بهتر از محافظه کاریه، این که بگی ایمپکت یا تاثیرگذاری مهمتر از ساختار و رونده، که اینو معمولا هم میبینیم توی استارتاپ ها که مهمتر بودن ایمپکت از ساختار و روند. من از ادیتور برنامه خواهش میکنم اینجا یه تصویر از آفیس شاپیفای پیدا کنه بذاره که جدیدن یه آفیسی گذاشته بود یکی از استارتاپ های خیلی معروف و خوب امروز ما تو کانادا، شاپیفای، که تو این آفیسشون کسی دفتر شخصی نداره. حالا اینو مقایسه بکنین با مثلا بانک RBC که دفترش چه ریختیه و چه شکلیه. در نتیجه اما چیزی که در همه این دو طیف مشترکه، چون اونایی که نگاه کمی به استارتاپ دارن چون اونایی که نگاه کیفی به استارتاپ دارن، اینه که استارتاپ یک کسب و کاره با پتانسیل های بالا. خود پتانسیل هم تعریف خیلی دقیقی نداره و ریسک زیاده. پس اون کسب و کاری که پتانسیل خیلی زیادی داره و در این حال ریسک خیلی زیادی داره و قابلیت مقیاس پذیری داره، یعنی میتونه اسکیلبل باشه، یهو از 15 تا یوزر برسه به 15 میلیون، به 150 میلیون، به میلیاردها در این دنیای 8 میلیاردی و بتونه تعداد یوزر خیلی زیادی رو کسب بکنه که از اون به درآمد خیلی زیادی برسه. پس در نتیجه این استارتاپی که گره خورده با واژه‌ای مثل اینویشن یا نوآوری، اینها تعریف واحدی ندارن. پس تعریف‌های اینا خیلی سابجکتیوه، یعنی ذهنیه، بر اساس سلیقه تعریف کننده بیشتر تعریف میشه تا اینکه یه تعریف ابجکتیو یا عینی داشته باشه، به اون عبارتی که ما در ریاضی می‌بینیم 2 + 2 = 4 میشه. پس در نتیجه با این مقدمه که استارتاپ تعریف واحدی نداره و یه واژه دینامیکه، میریم وارد این ساختار حقوقی ویزای استارتاپ در کانادا میشیم. خوبه که بدونیم کانادا تنها کشوری نیست که ویزای استارتاپ داره. 29 تا کشور امروز توی دنیا ویزای استارتاپ دارن که هر کدوم این 29 تا کشور همون جوری که گفتم هر کدومشون یک نگاهی به استارتاپ دارن و هر کدومشون از یک زاویه‌ای برنامه ویزاهای استارتاپ خودشون رو اجرا و ایمپلمنت میکنن. اون چیزی که کانادا رو در برنامه ویزای استارتاپش متمایز میکنه از تمام کشورهایی که برنامه ویزای استارتاپ دارن اینه که کانادا تنها کشوریه برای اینکه در این مسابقه برای کارآفرینان نوآور همیشه در صدر جدول باشه، تنها کشوریه که اقامت دائم رو، قابلیت درخواست برای اقامت دائم رو از روز اول به اپلیکنت های استارتاپی میده، ولی در تمام کشورهای دیگه شما اول باید مثل برنامه‌های سنتی سرمایه گذاریه که شما اول باید یه ویزای کار بگیری و توی اون ویزای کار آخرش نشون بدی که من با بیزنسم چه کارهایی کردم، بسته به اون جوریسدیکشن و اون کشوری که دارین اون بیزنس رو درش اجرا میکنین که آخرش این پتانسیل ایجاد بشه که بتونین ویزای کار رو تبدیل به اقامت دائم بکنیم. برنامه ویزای استارتاپ کانادا رو حالا بریم با هم صحبت بکنیم. من شما رو میبرم طبق معمول به خود وبسایت اداره مهاجرت که در وبسایت اداره مهاجرت ما میبینیم که اینجا داره ریکوایرمنت ها رو توضیح میده که کسانی میتونن برای برنامه ویزای استارتاپ اقدام بکنن که این 4 تا چیز رو دارن. Have a qualifying business، یعنی یه کسب و کار دارای صلاحیت. این صلاحیت هم همونجوری که اینجا میبینین تعریفش اینه که وقتی شما کامیتمنت از designated organization میگیرین، هر کدوم از اپلیکنت ها که میتونه ماکسیموم 5 نفر باشه، یعنی یک ونچر استارتاپی با 5 تا سهامدار، هر کدوم از این سهامدارها میتونن برای اقامت دائم اقدام بکنن که خانواده اینها هم با اینها میتونن به اقامت دائم برسن. هر کدوم اینها مینیمم
باید 10% از سهام شرکت رو داشته باشن و مجموع 5 نفرشون باید بیشتر از 50% سهام اون شرکت رو داشته باشن. این میشه برای وقتی که شما دارین لتر آف ساپورت رو میگیرین. وقتی که دارین پرمننت رزیدنس رو میگیرین، این شرکت باید اکتیو و ongoing management، یعنی پویا و مداوم، مدیریت پویا و مداوم در کانادا باشه. Essential part of the operation happens in Canada، یعنی اون چی میگن، قسمت‌های بسیار مهم اجرایی شرکت در کانادا انجام بشه و شرکت در کانادا به ثبت رسیده باشه، اینکورپوریت شده باشه، که البته خیلی نکته مهمیه که بدونین اینها رو روز اول احتیاج ندارین. حتی وقتی که پرمننت رزیدنسی رو میگیرین میتونین اینها رو وقتی نشون بدین که به پرمننت رزیدنسی رسیدین و این خیلی مهمه. پس در نتیجه اینا روز اول لازم نیست، ولی آفیسر باید خیالش راحت باشه که شما نیت این که این اتفاقها رو رقم بزنین وقتی که به پرمننت رزیدنسی میرسین رو دارین. نکته دوم گرفتن لتر آف ساپورته که لتر آف ساپورت رو از کی میگیرم؟ از یه designated organization. designated organization ها رو حالا بهتون نشون میدم. شرط سوم چیه؟ شرط سوم داشتن ابیلیتی کافی در زبانهای رسمی کانادا است که من اگه اینجا بزنم روی Find Your CLB Level میریم به اون صفحه مربوط که در این صفحه من میبینم که برای برنامه ویزای استارتاپ ما احتیاج به CLB 5 داریم که CLB 5 همونطوری که تو این جدول میبینین در آیلتس جنرال میشه لیسنینگ 5، ریدینگ 4، رایتینگ 5 و اسپیکینگ 5. پس این هم میشه از ریکوایرمنت زبانی. آخرین ریکوایرمنت اینه که شما باید به اندازه کافی پول داشته باشین که بیاین در کانادا و 1 سال زندگی کنین. این اندازه کافی پول رو از کجا میتونین ببینین و مطمئن بشین؟ از این جدولی که اینجاست که بر اساس تعداد اعضای خانواده شما به شما میگه که چقدر پول باید داشته باشین. اگر خانواده شما 1 نفره باشه $13213 به همون میزان که تعداد اعضای خانواده زیادتر میشه اون میزان پولی که برای ستلمنت شما باید داشته باشین هم بیشتر میشه. یه نکته مکانیکی دیگه اینه که اگر شما این 4 تا شرط رو داشته باشین، Qualifying Business، Letter of Support، CLB 5 و Settlement Fund، میتونین برای اقامت دائم هر کدوم از اون 5 تا سهامدار اقدام بکنه و در عین این که منتظر اینه که پرونده اقامت دائمش بهش رسیدگی بشه برای ویزای کاری اقدام بکنه که اون یک ویزای کار بسته محدود به اون کمپانی استارتاپیه که بیاد زودتر و کارهای اون بیزنس رو در کانادا انجام بده. که برای اینکه کسی یکی از اون 5 تا الیجیبل بشه که ویزای کار بگیره حتما باید دیزیگنیشن اسنشال پرسن داشته باشه در گروه استارتاپی. اسنشال پرسن یعنی کسی که برای بیزنس حضورش در کانادا ارجنته یا ضروریه. یادتون باشه که اگر اسنشال پرسن پروندهش رفیوز بشه تمام اعضای گروه استارتاپی پروندهشون رفیوز میشه. پس یک بار بالایی وجود داره برای استفاده از ویزای کار کانادا که حتما مطمئن بشن که اون دلیل ارجنت وجود داره. پس اگه نگاه بکنیم میبینیم که واقعا 4 تا شرط Letter of Support، Settlement Fund، CLB و Qualifying Business که یکی از دلایلی که شما امروز در بازار مهاجرت خیلی میبینین که همه دارن از برنامه ویزای استارتاپ صحبت میکنن، دلیلش واقعا همینه. به خاطر اینکه برنامه رو وقتی از منظر قانونی نگاه میکنی و ریکوایرمنت های قانونیشو بررسی میکنی میبینی نه مثل خیلی متفاوت از برنامه‌های سنتی سرمایه گذاریه. نه مینیمم اینوستمنت میخواد، نه مینیمم نت ورث میخواد، نه از شما میخواد ایجاد اشتغال کنی، نه حتی کسی با شما قراردادی میبنده که توسعه بیزنس و رسیدن به مایلستون های تجاری براش مهم باشه. دلیلش چیه؟ دولت کانادا که چی میگن از روی حماقت اینجور برنامه‌ای رو تعریف نکرده مثل اون 29 تا دولت دیگه. همه این دولت‌ها بر اساس این پالیسی بزرگتر رونق اینویشن اکانومی و با علم به این که دنیای استارتاپ یک دنیای بسیار پر ریسک و خطریه و همه میدونن که در دنیای استارتاپ 90% استارتاپ ها فیل میکنن و 10%شون موفق میشن، اومده این برنامه رو به عمد انعطاف پذیر تعریف کرده که با این انعطاف پذیری بتونه کارآفرینان نوآور رو جذب بکنه. پس به خاطر اینه که این برنامه اون ریکوایرمنت های ریجید و سخت و سفت برنامه های سنتی سرمایه گذاری رو نداره. ولی در عین حال دولت چجوری میخواد خیال خودش رو راحت کنه که از این برنامه سوء استفاده نمیشه؟ همونطوری که ما در بازار بسیار بسیار داریم میبینیم که بیزنس های کاغذی درست میکنن، مادر بزرگ و خاله رو به عنوان سرمایه گذار توش میذارن و بعدم میگن که برید به امید خدا. برای اینکه با اون مقابله بکنه آمده یک رژیمی رو در قانون تعریف کرده به نام رژیم پیر ریویو
که اگر یک افسری در برنامه ویزای استارتاپ به این نتیجه برسه که یک بیزنسی اون خصایص لازم استارتاپی رو ممکنه نداشته باشه، میتونه درخواست پیر ریویو بکنه. در پیر ریویو چه اتفاقی میفته؟ اون بیزنس رو میدن به اون ارگانایزیشن هایی که designated organizationی که به شما letter of support رو داده رو govern میکنه. مثلا اگر شما از انکوباتور یا انجل اینوستور باشید نیکو، اگر از ونچر کپیتال باشید CVCA، میاد یه پنل رو درست میکنه که اون پنل میشینن راجع به اینکه آیا این letter of support به حق داده شده یا به ناحق داده شده. این واژه حق باز تعریف خودش رو داره در این کانتکست. تصمیم میگیرن و این اون راهکاریه که دولت برای خودش تعریف کرده که بتونه جلوی کلاهبرداری و سوء استفاده از این رژیم انعطاف پذیر برای ترغیب استارتاپ های نوآور رو بگیره. میرم حالا راجع به لتر آف ساپورت که اون بزرگترین ریکوایرمنت برنامه ویزای استارتاپ بیشتر بهتون توضیح بدم که اگر از این لینکی که بعداً حتما در یوتیوب باهاتون شیر میکنیم استفاده کنم، اینجا لیست designated organization ها رو به شما نشون میده. ما در کانادا 3 تیپ organization designated organization داریم که تقریبا این 3 تیپ در همه اکوسیستم های استارتاپی و توسعه یافته مشترکن. اولین تیپ ونچر کپیتاله که در فارسی به نام صندوق های سرمایه‌گذاری خطرپذیر میشناسیمشون، که اگر یه ونچر کپیتالی به شما لتر آف ساپورت بده، همونجوری که اینجا نوشته، این لتر آف ساپورت باید حداقل با مینیمم $200,000 اینوستمنت بیاد. یعنی حتما باید کامیت کنه که $200,000 تو بیزنس شما سرمایه گذاری میکنه. ونچر کپیتال کیه؟ همونجوری که اسمش میاد. من میدونم استارتاپ ها ریسک داره، ولی به خاطر جایزه خیلی زیاد و اون ریوارد خیلی زیاده که میرم سرمایه گذاری میکنم. اما سرمایه گذاری من نگاه سنتی بهش ندارم. من انتظار ندارم مثلا تو 3 سال سرمایه‌ام برگرده. من انتظار دارم که تو 1 سال سرمایه‌ام 15 تا 20 برابر بشه. در نتیجه یک بار خیلی بزرگی برای سرمایه گذاری دارم که استارتاپ‌ها رو با توجه به سلیقه‌شون و اشتهای ریسکشون انتخاب میکنن، سرمایه گذاری میکنن. میدونن اکثرش قرار زمین بخوره، ولی اگه یکیش بیاد تبدیل بشه به شاپیفای، تقریبا براشون بسه. پس این اون منتالیتی ونچر کپیتال. انجل اینوستور این پرینسیپال و در اصل مثل ونچر کپیتال کار میکنه. پیچیدگیش کمتره، انتظاراتش کمتره، از مقاطع ابتدایی تری میاد در بیزنس سرمایه گذاری میکنه. انتظاراتش برای سود کمتره، شاید به خاطر اینه که اصلا واژه انجل رو روش گذاشتن. زودتر میاد، با انتظارات کمتر میاد. به خاطر همین هم هست که قانون بهش گفته اگر از انجل اینوستور بخوای لتر آف ساپورت بگیری، باید حتما $75,000 سرمایه گذاری بکنه در بیزنست، در مقایسه با $200,000 که از VC انتظار میره. اگر لتر آف ساپورت شما از بیزنس اینکیوبیتور باشه، نیازی به اینوستمنت اون بیزنس اینکیوبیتور نیست، چون اینکیوبیتورها همونطوری که از اسمش میاد، اینکیوبیتور اون دستگاهی هست که وقتی بچه میاد تازه متولد میشه، اون توانایی کافی رو ندارن، میذارنش تو انکوباتور، اکسیژن بهش میده تا اون کیر اولیه رو بکنه تا بتونه با پای خودش از بیمارستان بره بیرون. انکوباتور هم تقریبا همینه در دنیای بیزنسی. واقعا بیزنس‌ها رو در استیج‌های اولیه میگیره، بهشون ساپورت میده، بهشون یه سری از خدماتی رو ارائه میده که بتونن زودتر و بهتر اون پروژه استارتاپی رو کامرشالایز بکنن و تجاری سازی بکنن. و به خاطر همینه که انتظاری ازشون قانونگذار اینجا نداره که در بیزنس سرمایه گذاری بکنن. و این خود همینم کانادا رو متمایز میکنه. مثلا ایرلند و ایتالیا و استرالیا و خیلی از کشورهای دیگه که برنامه ویزای استارتاپ دارن، ریکوایرمنت دارن که برای اپلای کردن برنامه ویزای استارتاپ شما حتما تونسته باشی فاندینگ گرفته باشی. مثلا تو استرالیا $200,000 باید فاندینگ گرفته باشی، تو ایتالیا و ایرلند €50,000 و ولی اگر در کانادا از بیزنس اینکیوبیتور بتونی لتر آف ساپورت بگیری، احتیاجی به اینکه اون اینکیوبیتور در بیزنس شما سرمایه گذاری بکنه نیست. که من مثلا برای مثال اگه بخوام یه دونه از اینا رو به شما نشون بدم، میرم سراغ DMZ تو رایرسون که این DMZ در دنیا معروفه. فکر میکنم هنوز بهترین انکوباتور دانشگاهی دنیاست که خب وبسایتش هم مثل هر وبسایت انکوباتور دیگه خیلی وایبرنت و داینامیکه. همینجوری که ما میبینیم شروع میکنه از این که ما چه سرویسایی داریم، what we offer، دسترسی به سرمایه، world class coaching، استراتژی های بازاریابی، customer playbook و اینها سرویساییه که خب سرفصل‌هاش حداقل برای تمام انکوباتورها مشترکه. البته که انکوباتور با انکوباتور متفاوته، انجل اینوستور با انجل اینوستور متفاوته و VC با VC متفاوته، کیفیت‌ها متفاوته، واقعا مثل دانشگاه میمونه. پایین‌تر که میایم شروع میکنه به پوز دادن DMZ که میگه من تا الان 617 تا بیزنس رو اینکیوبیت کردم، 1.4 میلیارد دلار کانادایی فاندینگ ریز کردم و 4420 تا شغلم
ایجاد کردم که خب خیلی واقعا ترک رکورد خیلی خوبیه. اما برای اینکه مثلا شما ببینید آیا کسب و کار استارتاپیتون به DMZ میخوره یا نه، باید بریم پورتفولیوشو نگاه کنین و همه designated organization ها معمولا یه پورتفولیویی دارن که با نگاه کردن و بررسی اون پورتفولیو شما میتونین بفهمین که سلیقه اینا برای بیزنس هایی که توی سرمایه گذاری میکنن کم و کیفش چطوریه. که من اگه بیام اینجا، حالا اینجا به جای پورتفولیو استارتاپ داره که من اگه کارنت استارتاپاشو کلیک بکنم ببینیم DMZ الان داره کیا رو ساپورت میکنه. اینا لیست استارتاپ هایی که فعلا داره ساپورت میکنه. مثلا من اگر برم اسمارت ترم رو بزنم صفحش باز میشه، به من میگه اسمارت ترم کیه. این تیم اگزیکیوتیو اسمارت ترم، این داره توضیح میده که اسمارت ترم is a platform with a unified student information and learning management system software solution for educational institutions. یه نرم افزاریه که به مؤسسات آموزشی راه حل‌های برای خودشون رو میده که من میام پایین‌تر هایلایتاشو داره میگه که میگه تا الان 50,000 تا یوزر گرفته که خب خیلی خوبه. $225,000 ARR داره که میشه فکر کنم annual recurring revenue، معمولا میگن MRR، ولی یعنی در سال اون revenue تکرار شونده که از یوزرهاش داره در سال $225,000 میگیره. $100,000 تا حالا سید فاندینگ گرفته و یه سری ادیشنال لینک داره. پس در نتیجه شما اگه بیاین بیزنس ها و پورتفولیو designated organization ها رو ببینین، دید خیلی خوبی بهتون میده که آیا کسب و کار من به این پورتفولیو میخوره یا نه. چیزی که خیلی راجع به برنامه ویزای استارتاپ خوبه که من تاکید بکنم اینه که همون جوری که گفتم، به خاطر اینکه این برنامه تعمداً بسیار انعطاف پذیر تعریف شده، به خاطر همون جا برای سوء استفاده رو خیلی زیاد کرده. متاسفانه ما در بازار میبینیم که بیزنس های کاغذی با آدمایی که اصلا نمیدونن بیزنس از کجا اومده، بیزنس چجوری داره میره جلو میان، پول های بسیار بسیار کلانی گرفته میشه، رقم های بسیار زیادی گرفته میشه، لتر آف ساپورت رو میگیرن و بعدش دیگه شما رو به امان خدا ول میکنن. ولی واقعیتش اینه که در برنامه ویزای استارتاپ لتر آف ساپورت تازه اول راهه، چون بعد از لتر آف ساپورت ما یک سکشنی در IRPR داریم 89 بی ساب بی که اون به افسر میگه اگر تو نتوانی قانع بشی که اپلیکنت استارتاپی استارتاپ رو راه انداخته برای این که اون بیزنس رو انجام بده، نه برای این که به یک پریویلیج یا به یک امتیاز مهاجرتی برسه، تو باید برنامه رو پرونده رو ریفیوز بکنی. و به خاطر اون سکشنه که افسرهای تصمیم گیر در برنامه ویزای استارتاپ خیلی خیلی دقت میکنن که مطمئن بشن اون بیزنسی که مقابلشون قرار گرفته واقعا برای اون بیزنس اومده. در نتیجه خیلی مهمه که شما در بازار با مجموعه هایی کار بکنین که بیزنس های واقعی رو به شما معرفی میکنن که اگر شما ایده استارتاپی خودتون رو ندارین، بتونین به عنوان کوفاوندر یا همبنیانگذار وارد اون بیزنس بشین، در اون بیزنس یک نقش جدی بگیرین و با اون نقش جدی و اون بیزنس بتونین هم واقعا یک بیزنسی رو ببرین جلو و همین که به پریویلیج مهاجرتی و اقامت دائم کانادا برسین. من برنامه رو طبق معمول با دادن یه سری آمار میخوام تموم بکنم که یکی از آمارهایی که میخوام الان با شما شیر بکنم این جدوله که به ما نشون میده که در سال 2019 اپرووال ریت برنامه ویزای استارتاپ 80% بوده، البته که تاریخش از ژانویه 1 2019 تا مارچ 31 2020 و پرونده ها بر اساس تعداد نفره. سال 2020 72% بوده حداقل برای ژانویه تا مارچش که میشه 79% اپرووال ریت که این اپرووال ریت خیلی منطقیه برای یه برنامه مهاجرتی که نشون میده برنامه جا افتاده. و من اگه بیام اینجا توی این جدول به شما نشون بدم، این جدول خوبیه برای اینکه ما ببینیم این چی رو به ما نشون میده. این میگه که تعداد اپلیکیشن های اقامت دائم در برنامه استارتاپ بر اساس ارگانایزیشن، اینجا ارگانایزیشن ها رو لیست کرده، اینها وی سی ها هستن، اینها بیزنس انکوباتورها هستن، اینا انجل اینوستورها هستن که ما اگه ببینیم تو سال 2020 انکوباتورها 45 تا پرونده گرفتن، انجل اینوستورها 8 تا، وی سی ها 6 تا که به تفکیک اسمم اینجا هست. من اگر این اطلاعاتو بیشتر میخواین ما بعداً روی سوشال میدیا شیر میکنیم. یه وبیناری ما ماه گذشته داشتیم راجع به برنامه ویزای استارتاپ که اون هم در سوشال میدیا با شما شیر خواهیم کرد که ترغیبتون میکنم حتما ببینین برای اینکه آمارهای بیشتری رو اونجا ببینین و حتما اینستاگرام ما رو دنبال بکنین، چون من بعداً اینها رو در قالب جدول‌های آماری با شما شیر خواهم کرد. ولی چیزی که الان برای این برنامه میخوام بهش بسنده بکنم اینه که انکوباتورها جمعیت بیشتری از بیزنس ها رو ساپورت میکنن، به خاطر اینکه منطقی تر بیزنس هایی که از خارج از کانادا دارن میان رو ویسی ها خیلی سخت‌تر با اون انتظار بالا از درآمد
میرن و $200,000 درش سرمایه گذاری میکنم. ادامه این آمار هم که تعداد اپلیکیشن های پرمننت رزیدنسی بر اساس کشوره که من ایران خودمون رو هایلایت کردم. مثلا در سال 2018 کلا 5 تا پرونده از ایران رفته که 3 تاش قبول شده، 2 تاش رد شده. در سال 2019 از ایران 34 تا پرونده رفته که 27 تاش قبول شده، 7 تاش رد شده. ولی مثلا در سال 2020 کلا 20 تا پرونده رفته که 10 تاش قبول شده، 9 تاش رد شده، یه دونش هم پس گرفته شده. که ما میبینیم این هم بحث پرونده های رسیده به ویزای استارتاپ به تفکیک کشوره. من نقطه برنامه ویزا قسمت 5 رو همینجا میذارم. خواهش میکنم که از ما سوالاتتون رو بپرسین. حتما برای دونستن بیشتر با جزئیات خیلی بیشتر راجع به برنامه ویزای استارتاپ، وبیناری رو که با شما شیر خواهیم کرد رو حتما برین ببینین. با ما در تماس باشین تا قسمت بعدی. خدا نگهدارتون.